بسم الله الرحمن الرحیم. طوری که در ویدیو قبلی ما else را خوانده بودیم، در این ویدیو ما کاندیشنال استیتمنت سویچ استیتمنت را میخوانیم و همچنان مثال را در آن کار میکنیم. سویچ استیتمنت مانند else نمی باشد. در else یک رده از دیتا را برای ما به یک بارگی معرفی میکند و کیچ میکند، ولی در سویچ استیتمنت برای ما از اول معلوم می باشد که دیتا چه نوع می باشد و اگر آن دیتا بود خوب برای ما جواب می دهد، اگر نبود پس برای ما یک دیفالت داشته می باشد و در دیفالت هرچی ما وارد کرده باشیم برای ما پرینت می کند. یکی از این مثال ها را ما کار میکنیم. باید determine the day of the week based on a given number from 1 to 7. خب همین مثال را ما کار میکنیم در IDE. پس میریم به IDE. خب شروع میکنیم با هش include مثل همیش تا standard input output را ما معرفی کنیم. و بعد از آن از همه اول ما یک وریبل را معرفی میکنیم int day number. خب day number را ما معرفی کردیم و پرینت میکنیم تا برای ما از همه اول چی باید بگوید که بعدا ما نمبر روز را معرفی کنیم و یا هم انتر کنیم. پس نوشته میکنیم enter a number of the week day. و سیمیکالن. بعد سیمیکالن یک مضافه باشد بهتر می باشد. و در کنید باید ما چی کنیم؟ برای ما پرسنتی باشد و دی نمبر باید امپرسنت داشته باشه چون جای را معرفی میکنه. جای کی را؟ در این جای باید چی کند؟ هر دیتایی که ما وارد کردیم ثبت شود. حالی نوشته میکنیم و از کیورد سویچ استفاده میکنیم و اکسپریشن ما باید چی باشد؟ دی نمبر. ما میگیریم دی نمبر را کیس 1 چی میکند؟ اگر یک بود برای ما چی پرینت کند؟ چون یک شنبه را ما سنده میگوییم پس نوشته میکنیم سنده. در انگلیسی سنده می باشد. به همین ترتیب برای دوشنبه، سه شنبه، 4، 5 جمعه، هفته اگر دو پرینت کرد باید چی باشد؟ اگر 3 بود باید چی باشد؟ اگر 4 بود باید چی باشد؟ و اگر 5 بود چی باشد؟ اگر 6 بود و همچنان 7. و یک دیفالت هم ما داریم سنده، منده، تیوزدی، و همچنان سنده، منده، تیوزدی، ونزدی، Wednesday,
و بعد از ونزدی ترزدی. بعد از ترزدی ما فرایدی داریم، روز جمعه، و همچنان سچردی. و یک دیفالت باید داشته باشیم. در دیفالت برای ما چی پرینت کند؟ در دیفالت باید برای ما پرینت کند که شما یکی از شمارش 1 الی 7 را پرینت نکرده. پس نوشته میکنیم پرینتف مانند ارر رقم نوشته میکنیم که ارر باشد you entered an invalid، نوشته میکنیم invalid number of week. حالی فراموش کنید که بریک برای چی می باشد. با تفصیل ما در ویدیو بعدی از بریک می خوانیم که بریک چی می باشد و یا هم جمپ استیتمنت چی می باشد که چندین نوع دیگر هم چنان ما داریم. کد خود را رن می کنیم و می بینیم که ما undefined preference print ما یک اف را ماندیم اینجا و بعد از درست کردن ارر خود دوباره ما کد خود را رن می کنیم و از ما می پرسه که enter number of the week day، یعنی از 1 الی 7 ما می توانیم نوشته کنیم در قوس 1 to 7 تا برای ما واضح تر باشد و یا هم برای بیننده واضح تر باشد. پس می بینیم که پروگرام ما کلوز شد و برای ما میگد که invalid number بود چون ما هیچ چیز وارد نکردیم. حالی ما پرینت میکنیم و نوشته میکنیم 6. وقتی 6 نوشته کردیم میبینیم که برای ما چی پرینت کرد؟ فرایدی. پس میاییم میبینیم که برای 6 فرایدی نوشته کرده بودیم، برای همین برای ما پرینت کرد. اگر ما بجای 6 یک نوشته کنیم، بعد از یک نوشتن برای ما میبینیم که سنده، یک شنبه پرینت کرد. پس این بود سویچ استیتمنت. تا بعد، خدا نگهدار.